وقتی که ما احساس میکنیم مشکلی داریم یا مثلا مسئله‌ای هستش که داره جلوی زندگی ما رو میگیره، داره به ما آسیب میزنه، مثلا من احساس افسردگی دارم، خب اینجا جاییه که من باید برم یه تراپیست خوب یا روانکاو خوب پیدا کنم تا بتونه شروع کنه منو تراپی کردن، شروع کنه ریشه یابی کردن اون مشکلات منو تا یکی یکی شروع کنه حل کردنشون. تراپیست یا روانکاو یا حتی روان درمانگر قرار نیست بشینه به ما مشاوره بده، نظر بده، بگه این کارو کن اون کارو کن درست بشه. ولی یه وقتی هستش که خب من دنبال اینم که توی موضوع خاصی سراغ شخص خاصی برم که بیاد به من کمک کنه، بیاد به من کاری بکنه، به من منو راهنماییم کنه و منو هدایت کنه توی اون موضوع. اونجا میرم من سراغ مشاور، مشاوری که شخصیه که توی اون رشته خاصی که من مد نظرمه اون شخص تخصص داره و میاد به من مشاوره میده. این دوتا خیلی با هم تفاوت داره. دوستان عزیز سلام، خیلی خوشحالم که اینجا توی این ویدیو توی این کانال در خدمتتونم. این ویدیو قسمت جدید از سری ویدیوهای میتونی با من چند دقیقه تنها باشیه. اگر قسمت گذشته رو ندیدی حتما توصیه میکنم همین الان این ویدیو رو پاز کنی، بری اون ویدیو رو ببینی، بعد برگردی اینجا، چون این ویدیو ادامه قسمت گذشته است. اونجا من در خصوص بحث روانشناس هامون صحبت کردم که اینجا بحث ما رسیده به موضوع مشاور. اونجا گفتم که یه مرور کلی با هم داشته باشیم. اونجا من گفتم که بحث ما وقتی که میگیم شخصی روانشناسه، حالا باید تو یکی از شاخه ها یا روان درمانگره یا تراپیسته یا اصلا تو یک شکل خاصی از بحث روانکاویه، تو یک زمینه خاصیه، مثلا روانشناس بالینیه یا هر کدوم اینها، وظیفش اینه که بیاد شروع کنه مشکل ما رو برطرف کردن. برطرف کردن مشکل ما قرار نیست با نظر دادن باشه. یه وقتی هست من نوعی مثلا روانشناسم، تو میای پیش من میگی من احساس افسردگی میکنم، احساس میکنم که این مشکلات رو دارم، بعد تو دوتا جمله که میگی یه سر من شروع میکنم برات حرف زدن، شروع میکنم نظر دادن، میگم ببین این کارو کن اون کارو کن، اینجوری برو جلو، برای خود شادی بساز، اون کارو برو، هی میام برای تو شروع میکنم نظر دادن و چیز کردن، در صورتی که کار من نوعیه اگر روانشناسم کارم روان درمانیه، کار من تراپیسته، یا اگر تراپیستم وقتی تراپیستم باید چیکار کنم؟ باید بیام ذره ذره مشکل تو رو ریشه یابی کنم توی گذشتت، توی کودکیت، بیشتر بشنوم حرفاتو و شروع کنم اون مشکلات رو ترمیم کردن. ولی متاسفانه روانشناسایی که ما داخل ایران داریم و خب ما تو چیمون واقعا ثبات داریم، تو چیمون داریم درست جلو میریم که بخواد تو رشته عظیم و بزرگی به اسم روانشناسی و روانکاوی بخواد خوب و درست جلو بره، و متاسفانه سواد درستش وجود نداره. به شخصه ندیدم و خیلی خیلی کمند آدم هایی که واقعا روانشناس باشند. متاسفانه روانشناس ما این شکلی، اگه تو میری میشینی جلوش مشکل تو میگی، مطرح میکنه، میگی من این مسئله رو دارم، این موضوع رو دارم، میاد شروع میکنه به تو نظر دادن، یعنی همین که 4 تا جمله صحبت کردی میاد بهت میگه این کارو بکن اون کارو نکن، شروع میکنه بهت امر و نهی کردن. حالا این امر و نهی کردنه از پایه مشکل داره، یعنی خصوصا من خودم به شخصه یه خورده تو مسائل خصوصا زندگی مشاورا رو درکشون نمی‌کنم، و خصوصا آدم‌هایی که سراغ مشاور میرن، مثلا شخص میخواد بره سراغ مشاوره برای اینکه مشاور ازدواج، خب الان اون مشاور عقاید خاص خودش رو تو زندگی داره، رویکرد خاص خودش رو تو زندگی داره، حتی اگر اسمش، صفتش و لقب اون شخص حتی اگر مشاور ازدواج باشه، باز هم با عقاید و سلیقه و فرم خودش شروع میکنه به تو نظر دادن، میگه این کارو بکن اون کارو نکن، اینجوری پیش برو درست میشه، اونجوری اون کارو انجام نده خراب میشه،
در صورت اینکه سلیقه، رویکرد و نظر تو ممکن اصلا کلا تو زندگی متفاوت باشه با اون چیزی که اون آدم داره میگه. برای همین میگم که من اساسا با مشاورها تو زمینه‌های حالا مختلف زندگی مشکل دارم. ولی جریانی که هست این که حالا ما چه جایی به مشاور احتیاج داریم و چه جایی میریم سراغ مشاور و مشاور باید چه وظیفه‌ای داشته باشه، چه کاری انجام بده، موضوع دقیقاً این ویدیوه. ما وقتی که مثلا من تو زمینه میخوام یک ماشینی بخرم، میخوام ماشینم مثلا عوض کنم، وقتی که دنبال یک ماشینی دارم میگردم، اینجا من نیاز دارم به شخصی که توی زمینه خودرو اصلا بحث این وسیله تخصص داشته باشه، بلد باشه و مهمتر از همه این که من هم تا حدودی قبولش داشته باشم. یعنی ببینم که خب اوکی این آدم متخصص این کاره و میتونه به من یک مشاوره درستی توی خرید خودرو بده. من میام باهاش صحبت میکنم، میگم که ببین من شرایطم اینه، اینقدر مثلا بودجمه، این توقعاتو از ماشین دارم، میخوام برای من اینجوری باشه اینجوری باشه، و حالا اون آدم به من مشاوره میده. چجوری مشاوره میده؟ با توجه به چیزی که من میخوام، منی که پیش این شخص مراجعه کردم، من نوعی، من میخوام بهم میگه ببین تو این گزینه ها رو داری به این دلایل و اینا هر کدوم میتونه اینجوری باشه اونجوری باشه. حالا تو هر رشته‌ای، تو هر زمینه‌ای تو نگاه کنی مشاور وجود داره. مثلا شخصی هستش میاد پیش خود من صحبت میکنه، میگه من توی زمینه حال تئاتر این مشکلاتو دارم، تو زمینه سینما، ادبیات، تو زمینه هنری مشکلاتو دارم، من میتونم بهش، اگر اون شخص منو قبول داشته باشه، میتونم با این سواد کمم و دانش کمم بیام بهش یه خورده مشاوره بدم، بهش بگم با توجه به اون چیزی که تو میخوای، خب حالا چیزی که تو میخوای، اونم نه اینکه بیام شخصی نظر بدم و چیز کنم، با توجه به اون چیزی که تو میخوای، اگر که این کارو بکنی به این نتیجه میرسه، این کارو بکنی به این یکی نتیجه میرسه، و هر کدوم اینا رو براش بررسی کنم، یک جورایی بهش مشاوره بدم. ولی مشاوره دادن خودش یه امریه که خیلی خیلی اهمیت داره. به طور مثال خیلی سال پیش بودش، من سر کار یکی از دوستانمون بودم که اونجا مشاور کارگردان بودم. کل ماهیت کاری که داشت انجام میداد از نظر سلیقه‌ای اصلا سلیقه من نبود. حالا از نظر فرم کار و محتوای کار، خب سلیقه کارهای خود من نبودش که انجام میدم. ولی من اونجا وقتی حاضر شده بودم، همه تلاشمو میکردم ببینم خود کارگردان چی میخواد، خود کارگردان دنبال چیه تو اثرش، با نگاه و دید کارگردان بیام بهش بگم ببین حالا 4 تا نکته کوچیک که به عقلم میرسه بگم ببین اگه اینجا این کارو بکنی شاید بتونه این نتیجه رو بده، شاید بهتر بتونه به اون نتیجه‌ای که تو میخوای برسه، شاید و هم مسائل این چنینی. من هیچ وقت نمیام اونجا تو جایگاه مشاور بیام بگم ببین اصلا تو چرا داری همچین محتوایی کار می‌کنی، اصلا محتواتو کنسل کن، اصلا تو این کار انجام بده. ببین این نکته مهمترین نکته‌ایه که مشاورهای ما ندارند و واجبه که یک مشاور باید این ویژگی رو داشته باشه. وقتی که سر کاری حاضر میشه، یه شخصی ازش مشاوره ای میخواد، ببینه که اون شخص چی میخواد، با توجه به اون چیزی که اون شخص میخواد، نگاهی که اون شخص داره، رویکردی که داره، هدفی که داره، برنامه‌ای که برای اون موضوع داره، حالا بیاد نظراتشو بگه، به صورت تخصصی، به صورت تکنیکی نظرشو بگه، نه اینکه بیاد کل ماهیت قضیه رو زیر سوال ببره. متاسفانه ما توی ایران، توی همون مثالی که برات زدم، توی اون کاری که من خودم مشاور بودم، حالا کارهای این چنینی و مشابهشم وقتی که حاضر میشدم، متاسفانه که شخص دیگری جای من بود اینجوری میکرد که اصلا کل کار چیه، اصلا کل نمایش، کل تئاتر رو جمعش کنیم یه این شکلی بچینیم، یعنی کلا به سلیقه خودش، در صورتی کار مشاور حتی این هم نیستش. شما میری پیش یک مشاوری، مثلا مشاور ازدواجه، بهش میگی من میخوام ازدواج کنم، این شخص پارتنرمه، این شکلی اینجوری بهش توضیح میدی، حالا به من راهکار بده، به من چی بده. یهو اصلا ممکنه کلا با سلیقه‌ای که داره بیاد به تو که اصلا چه کار اشتباهی داری، نباید بکنی این کارو. خب سلیقه توئه، ببین اون شخصی که پیشت مراجعه کرده چی میخواد، دنبال چیه. و همینطور تو رشته‌های دیگه، توی هر رشته‌ای مشاور وجود داره. مهم اینه که اون شخص
اول از همه این که خودش توی کار خودش موفق باشه و مهمتر از همه این که من نوعی که میخوام مراجعه کنم پیش اون مشاور قبول داشته باشم اون مشاور رو، یعنی نگاهش و رویکردش رو قبول داشته باشم، و مهمتر از همه این که خود مشاور هم بدونه داره چیکار میکنه. میگم متاسفانه بزرگترین ضعف و مشکل مشاورهای ما اینه که با عقاید خودشون، با نگاه خودشون، با سلیقه خودشون پیش میرن. من دیدم آدم هایی رو که پیش مشاور رفتن، تو همون بحث مشاور خانواده رفتن پیش مشاور، گفتن ما فلان مشکلات عظیم رو تو زندگی داریم. خود اون مشاور چون حالا یه مقدار هم نگاه دینی داشته، نگاه عقاید اینچنینی داشته، اینجوری کرده که سری برید و بچه دار شید، اگر بچه دار شید مشکلتون حل میشه اینجوری. بعد رفتن زندگیشون نابود شده بعد از 2 سال که بچه دار شدن. موضوع اینجاست که با سلچه را چون داره با سلیقه خودش حرف میزنه، داره با سلیقه خودش راهکار میده، و این بزرگترین ضعفیه که ما تو ایران توی این زمینه، تو بحث حالا موضوع این دوتا ویدیو که هم بحث روانشناسی بود هم بحث مشاوره در موردش صحبت کردیم. اینجاست که مشاور باید توی اون کار خودش، توی اون کاری که داره مشاوره میده، خودش کارشو خوب بلد باشه، خودش دانش زیادی نسبت به اون کار داشته باشه، نسبت به اون موضوع داشته باشه. اون موضوع میخواد خرید خودرو باشه، خرید فروش خودرو باشه، ماشین باشه که مثال زدم برات، میخواد موضوع هنری باشه، کار خود من که مثال زدم برات، و میخواد بحث خانواده باشه که مشاورهای زیادی وجود داره. یه چیزی خیلی جالبه، ممکنه شما شخصی رو ببینی که مشاوره، بعد این شخص مشاور خانواده است، بعد نگاه میکنی خودش زندگی خودش نابوده تو بحث خانواده. من به نظرم این شخص نمیتونه مشاور خوبی باشه تو جایگاه مشاوره. اگر اون شخص تو جایگاه روانشناس باشه یا روانکاو باشه یا تراپیست باشه یا رواندرمانگر باشه یا هر کدوم اینها که باشه، حالا روانپزشک حتی باشه، هر کدوم اینها باشه ایرادی نداره، اون داره کارشو انجام میده، اصلا مهم نیست خودش رو زندگی خودش چی پیش اومده، چه جوری پیش رفته. ولی اگر قراره که تخصصی مشاوره توی زمینه خاصی بده، توی موضوع خاصی بده، مثلا مشاور خانواده باشه، خود اون شخص هم باید توی بحث خانواده نه تنها دانش بسیاری داشته باشه، دانش بالایی باید داشته باشه، آگاهی زیادی داشته باشه، تجربه بالایی هم باید داشته باشه، همچنین خودش هم تو زندگی خودش توی اون بحث خانواده باید مرتب منظم و درست جلو رفته باشه دیگه. و این موضوعاتی که به شدت اهمیت داره. لطفاً این قضیه رو یه خورده درکش کنیم، حتی وقتی خودمون یه مشکلی داریم، حالمون خوب نیست، یا احساس میکنیم که نیاز به مشاور داریم، اینا رو درست انتخاب کنیم. خیلی وقتا من خودم دیدم، توی دوستا آشناها دیدم که شخص اشتباه داره میره جلو، مثلا مشکل داره، یه مشکلی مثل افسردگی داره، بعد میره پیش مشاور. خب تو اصلا پیش مشاور نداری، تو داری درمان کنی اون بحث افسردگی تو. اینجا خیلی فرق داره با اینکه من برم یک جایی که نظر بشنوم، تازه با اون شکل و فرمی که بهت گفتم. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه من بودی. اگر که تا حالا عضو کانال نشدی، خوشحال میشم که کانال رو سابسکرایب کنی. همین کانال ما هست، هم کانال دوممون هست، و همچنین کانال موزیک و موسیقیمون هم هستش که میتونی عضو هر سه تا کانال بشی، همراه ما باشی. اینجا هر روز مجموعی از ویدیوهای خوب و جذاب و داریم که تو زمینه فرهنگی، تو زمینه هنری برای شما هر روز داریم میسازیم و پخش میکنیم. مرسی که همراه من بودی. امیدوارم تو این شرایط سخت، تو این حال و روزی که هممون داریم، تو این فشاری که به هممون حاکمه، حالت خوب باشه، شاد و سلامت باشی.